بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدنا سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه میگه روزی ما همراه با رسول الله صلی الله علیه و سلم نشسته بودیم که ایشان فرمودند ایعجز احدکم ان یکسب فی یوم 1000 حسنه. گفتند که مگر شما عاجزید، ناتوانید که از این که هر روز 1000 نیکی برای خودتان کسب کنید؟ یکی سوال کرد کیف یکسب احدنا 1000 حسنه؟ یا رسول الله ما چطور میتونیم 1000 نیکی در یک روز جمع بکنیم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که ساده هست، یسبح 100 تسبیحه، همین که 100 مرتبه بگوید سبحان الله یعنی این که 1000 نیکی کسب کرده. و در ادامه فرمودن فیکتب له 100 حسنه و یحط عنه 100 سیئه، یا این که الله متعال 100 نیکی و درجه به اون اضافه می کند و 100 گناه از گناهانش را معاف می کند. و این یکی از فضایلی هست که الله متعال برای این جمله داده. در روایت دیگر می‌فرماید که الحمدلله تملأ المیزان و سبحان الله والحمد لله تملأان ما بین السماوات والارض. الحمدلله میزان شما را، ترازوی عمل شما را پر می‌کند از ثواب، و سبحان الله و الحمدلله که با هم بگویید به اندازه پوری زمین تا آسمان برای شما حسنه و نیکی نوشته می شود. پس بنابراین سعی بکنیم که همیشه سبحان الله را یا سبحان الله العظیم را یا سبحان الله و بحمده را، هر جمله ای را که راحت تر هست برای ما انشالله همیشه ورد زبان خودمون قرار بدهیم، همون گونه که رسول الله صلی الله علیه وسلم وعده فرمودند 100 مرتبه گفتن سبحان الله معادل هست برای 1000 نیکی برای من و شما. امیدوار هستم که انشالله همیشه ما مشغول ذکر و یاد الله متعال باشیم. و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.